این چارم به حدی قشنگ بود که دیگه نتونستم صبر کنم برق بیاد براتون آموزش ثبت کنم. گفتم که حتما بهتون یاد بدم، همتون یکی یه دونه از این خوشگلا ببافین. سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. این ویدئو متفاوته چون قراره چالش بی‌برقی باشه. قراره من این ویدئو توی بی‌برقی ضبط کنم و ببینم توی این 2 ساعتی که برق نداریم این آموزش رو میتونم کامل کنم یا نه. گمونم سرگرمی خوبی باشه که روحیه‌مون رو حفظ کنیم. هم هوا گرمه، همین که هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم، همه چی قطعه، اما بافتنی میتونیم انجام بدیم. خب برای اینکه ما ستاره دریاییمون رو ببافیم کافیه که یک ماجیک رینگ داشته باشیم. خب یک دونه، یعنی من با قلاب شماره 3.5 دارم میبافم. این نخام که میبینید نخای رافی و تابیده است. خب امیدوارم که واضح باشه توی تصویر. یک دونه زنجیره زدم و پای کوتاه اولی رو خیلی همچین واضح و درشت و قابل دیدن میبافم. خب این پایه کوتاه اولی. 3 تا دیگه باید پایه ببافم، بشه 4 تا. یه دونم که رو خودش داره میشه 5 تا. خب به 5 تا گندمی احتیاج دارم. توی ماجیک رینگ هر وقت مثلا میگن 5 تا پایه، 6 تا پایه، یک دونه کمتر در نظر بگیرین، چون این گندمی روی سر قلاب خودش یه پایه به حساب میاد. خب اینم از این. دومی، سومی، چهارمی و حالا میکشم، ابتدا انتها به هم دیگه وصل میشه. خب از این گندمی اولی واسه همین گفتم خیلی واضح بگیرین که این قلاب سرش راحت رد شه. خب حالا که ردش واضحه میام نخو بیشتر میکشم قشنگ کیپ بشه. خب این 5 تا، چون ستاره دریاییمون 5 تا. خب این از این. حالا یه دونه زنجیره میبافم همون خونه، یعنی همون جایی که وصل کرده بودیم یک پای کوتاه میبافم تا اینجا. حالا 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میبافم. اولی هیچی، روی دومیش پای کوتاه میبافم. خب پای کوتاه باید ببافیم. پای کوتاه. خب دونه آخرین قسمت رو هم من میگیرم، بافتم تمیز باشه. ببینین، نگاه کنین، واضح نشون بدم. این از این دونه آخری رو هم اینجوری میگیرم که بتونم الان به این پای کوتاهی که اینجاست خب وصلش کنم. یه پای کوتاه اینجا میزنم، شروع میکنم 8 تا زنجیره دیگه بافتن. همین کار رو ادامه میدم تا به این نقطه برسم. خب این باف کامل باید انجام بشه تا دوباره برسیم به این نقطه. 8 تا اولی رو نادیده میگیریم، روی بقیه پای کوتاه میبافیم. پای کوتاه. من روی این خونه هم پای کوتاه میبافم. خب این خونه هم پای کوتاه میبافم، وصلش میکنم رو بعدی. این باید 5 تا باشه. 5 تا از اینا دور تا دور. ببین من 5 تا رو بافتم. خب به این شکل دور تا دور کار الان بافته شد. حالا میایم برای این که خوشگل ترش کنیم. باید چیکار کنیم؟ یه نخ مثلا رنگ روشن‌تر من انتخاب کردم.
که با ترکیب کیف موج همخونی داره. برای اینکه به اون کیف دسترسی پیدا کنین لینکش رو این بالا میذارم. آموزشش 0 تا 100 این تو اون ویدیو هستش، میتونین استفاده کنین، ببافین، با این ستاره ستش کنین. حالا نمیگم که این ستاره رو با اون کیف ست کنین. خب بریم که ببافیم. بچه ها ببینین برای شروع من از این نقطه، خب نیم از اینجا شروع کنم، از یک کدوم از این قسمت ها. خب من از این گوشه شروع میکنم و نخ رو اینجا میبندم. یک دونه پایه بگیرم اینجا بسته میشه. خب این از خب این یه زنجیره میزنم که اینجا حالت پایه داشته باشه. خب بعد این اولین پایه متوسطمون به حساب بیاد. فضای دوم ببینید زیر هر کدوم از این گندمیا نگاه کنین، زیر این هر کدوم از این گندمیا، هر کدوم از این پایه ها که بافتیم، این پایه ها هر کدوم که بافتیم این قسمت پایینش، خب این قسمت خب هر پایه پایینش من میام یه دونه بافتم، یکی دیگه هم میبافم، پایه متوسط، یک حلقه رو قلاب انداخته بودم، بعد حالا 3 تا رو با هم یکی میکنم. خب یه حلقه روی قلاب، 3 تا رو با هم یکی میکنم. خب 4 تا از این پایه ها میخوایم. خب یکیش که میفته این پایین میفته، پس 3 تا رو الان اینجا میزنم، بقیه رو پای کوتاه میبافم. خب فعلا اینجا 3 تا بافتم، یه دونه دیگه بعد اینجا بافته بشه انتهای رج، بعد به این وصل بشه. اینم توجه کنید یادتون نره. یه پای کوتاه دوم و سومی. خب دونه آخر رو هم یه دونه شلال میبافم، این از این، یک دونه پایه میبافم روی اون زنجیره بالا، این قسمت، این زنجیره، یک دونه شلال اینجا میبافم. خوبم نمیبینم. خب یک دونه شلالم اینجا. حالا همین کار رو دوباره باید واسه این سم انجام بدم. خب یعنی چی؟ 3 تا پایه بافتی، اینجا باید 3 تا پای کوتاه ببافی. یه دونه، 2 تا، 3 تا و حالا 4 تا پای متوسط. خب 4 تا پای متوسط، 1 2 3 اینم 4. خب این از این شد از این. حالا بریم برای این سم. خب پای متوسط بعد 4 تا میشد دیگه. شروع میکنیم به پای متوسط بافتن. 2 3 این 4. حالا باید پای کوتاه بافته بشه. 3 تا پای کوتاه، 1 2 3. یک دونه شلال قرار بود ببافیم، یک دونه زنجیره رو پایه بعدی هم
یه شلال، این پای بعدی. خب یک شلال. حالا میرفتیم چی؟ پای کوتاه. دو سه تا پای کوتاه، 4 تا متوسط. خب 4 تا متوسط. وقتی که کامل شد یه دونه دیگه از این ستاره باید ببافین. خب عین همین با همین ابعاد و اندازه ببافین، یه همچین چیزی. بعد انتهای نخش رو هم نچینین. بعد این نخ اضافه ها حالا بمونه وسط، دیده نمیشه دیگه. خب این 2 تا ستاره قرار 2 به 2 روی همدیگه قشنگ دوخته بشن. خب من میام چیکار میکنم؟ نخ اضافه ها رو میذارم بین کار، هم باعث میشه پف کنه. قشنگ دونه به دونه شون رو باید به هم دیگه وصل کنید. وصل کردنش هم به سلیقه خودتون، میخواین از هر قسمتش و از هر لوپی که دلتون خواست میتونین بردارین. خب اصلا محدودیت ندارین. من میخوام از 2 تا لوپ این سمت و این سمت بردارم. ببینین از این 2 تا لوپ میخوام بردارم. این شکلی بگیرم تو دستم. میبینین از این 2 تا لوپ میخوام بردارم. یکی این سمت، بعد بیاد مثلا این به صورت زیگزاگ. خب من میخوام به این شکل بدوزم. کاملا به خودتون بستگی داره، یا اصلا میخواین دور تا دورش رو با پای کوتاه بست کنین، دست خودتونه. فقط پای روبروی پای خودش باشه. خب که تمیز دوخته بشه. به همین شکل این 2 تا رو به هم دیگه میدوزم و تمام. میاد این با این. بعد از اینکه دور تا دور ستارمون رو دوخت زدیم، ببینید دور تا دورش دوخته شد، یه همچین طرح خوشگلی میگیره. سعی کنین این بقیه نختون رو اضافه تر بعد میچیدین که ادامه هم داشته باشه. خب بعد میایم حالا از این سم یه حلقه میاریم بیرون از همین نخه. خب بذارین من این کار رو انجام بدم، یه دونه نخ آزادتر پیدا کنم. خب یعنی یه حلقه میارم بیرون بهش. خب شروع میکنم به زنجیره زدن. زنجیرها سعی کنم مثلا ریزتر بشه، قلاب کوچکتر بگیرم. بعد به این حلقه ها هم نیاز داریم. قلاب 2.5 کوچیک، خیلی من زنجیر خیلی میخوام دیگه کوچیک باشه، خیلی میخوام ریز باشه، ببینم جواب میده. خیلی سخت ولی بله با 2.5 هم جواب میده به سختی. این بخوام زنجیره هاش خیلی ریزوی دست باشه. به اندازه‌ای که میخوام قد آویزم باشه، خیلی نمیخوام بلند بگیرم، یه حلقه باید درست کنم. خب الان این میاد اینجا، میشه اینقدر، پس یه ذره بلندتر. خب فکر کنم کافیه، خیلی هم بخواد بلند بشه چیز جالب نمیشه. خب 1-2 تا دیگه هم بزنم. خب این نخ میاد بیرون، این یه همچین چیزی. الان سوزن رو دوباره با سوزنی رو فیکسش میکنم به این سمت که دیگه
یه حالت خوبی هم پیدا کنه ظاهرش. خیلی خوشگل شد. من شما رو نمیدونم ولی خودم واقعا عاشقش شدم. حالا با این اتصاله این الان میاد اینجا، این به راحتی. خب بذار اینو پنهون کنم. بچه ها این کیفمون رو یادتونه؟ تو ویدیو قبلی آموزش داده بودم. الان این میاد کنارش. خدای من خیلی محشر شد. الان هی نگی این کار خودش رو تعریف میکنه. این الان میره این تو. خیلی بانمک شد. دوستش دارم. اگه این ویدیو رو میخوایم ببینی حتما به اون لینکی که گذاشتم سر بزنین. اگه هم بازم از این چارمای باحال دوست داشتین بدون آموزش بدم به هم بگین. این دفعه دیگه در روشنایی بهتون آموزش بدم. تا ویدیوی بعدی و چالش بعدی، خدا نگهدار شما.